در داخل افراد ملکی زیاد هستن. افراد ملکی کار ما را دشوار ساخته خاله. یگان وقت یک قسم گپای بسیار جالب میزنی قماندان صاحب. باور که خدا گرفتن همیتون. تو چی گفتم میری؟ مرا کرکوت بگو، کاشگارلی محمود بگو گپایت با ارزش است. اطاعت میشه قماندان صاحب. ای که افراد ملکی گفتیم یک چیز میگم. باش برات بگویم. ای که افراد ملکی باشه میفهمی چرا کار ما دشوار است. تو مجهز هستی غالب، اما اونا نیستن. تو میتونی 3 روز راه بری، اما اونا این کارو نمیتونن. تو که گوشنبانی میتونی از سبزیجات و برگای درختان تغذیه کنی. اونا خورده نمیتونن غالب. و ای که تو میجنگی، اونا جنگیده نمیتونن. ها بله ملکی هستن. ها مسئله ملکی را فهمیدم. باشاک موضوع شما قماندان صاحب، یعنی آمادگی چیزی گرفتین یا نه؟ غالب تو را داخل روان میکنم الیاس بخوری. متوجه کارت باش، زیاد گپ نزن. الیاس قسم میگه. باید نداری قماندان صاحب، او مثل رادیو است، یک بار که شروع کرد آرام نمیشه، همیشه پرو میگه. تروریستا میاین. اون طرف هستم قماندان صاحب. از بین ببرم شما. نه خیر، نمیفهمم چند نفر پشت سرش هست. متوجه ما خود شدم. بله قماندان صاحب، نزدیک میشم. تقریبا 400 متر. درست است خاله. حالا چی کنیم بابا؟ دستور کاملا واضح است یورک. شمشیر تا آخرین لحظه تلاش میکنیم به افراد ملکی ضرر نرسه. همگی آماده باشن. فهمیده چی گفتم؟ قماندان صاحب، کاش که وقت میداشتیم و اینا را از اینجا انتقال میدادیم. اونا در نزدیک ما هستن بایرام. وقتی ایران نداریم، همینجا یک کار باید بکنیم. داگروال صاحب حال نه سیفو، حال وقتش نیست. داگروال صاحب ما مامرایتون میام. جایی که میرین اگه خطرناک نباشه خب مشکلی نیست، اما اگه خطرناک باشه شما میفهمین که در اونجا یک نفر ریشدار آدم جذاب ضرورت دارین. ما مامرایتون میایم قماندان صاحب، خواهش میکنم. ما بیایم. تو کاملا خوب شدی؟ به خدا تایت و رایت هستم. درست است. ظرف 10 دقیقه آماده باش. اطاعت میشه قماندان صاحب. و چیزی اگه ضرورت داشتی بگی، فهمیدی؟ اطاعت میشه قماندان صاحب. سیفو بیادر خوب شد امروی مرمی در فرقت نزد. قسم میخورم از صبح تا والی زیاد عصبانی است. و دیگه ای که یک چیز دیگرم برات میگم، ای که میگم نمیموری گپای ما بدل نگی. تو بسیار احمق هستی، میری خودت دادم مرمی من دوزیدی و نگی میکنی بیخی اعصاب من خراب کردی به خدا. والا که مرا چیزی شبه بوته بعد بالا نمیزنه، تمام گناهیم سر تو میشه. فهمیدی چی گفتم؟ توبه بگو. تو بسیار دیوان هستی. تیم سوار هلیکوپتر شوید. برهان امر کو قماندان صاحب. سیفو تسلیم برید، من اونو را از پهلوی او خودش ارنته. اطاعت میشه قماندان صاحب. چی گپ شده؟ کجا میره؟ او چی گفت گفت؟ که تو مال نوستی، تسلیم اون رو باید شوی. ما مال هستم، قباله چی؟ نه بیادر مال چی؟ برو پر تو خدا. قماندان صاحب بی تسلیم شماست. مرا موقع بگیره. دخترم مسئول ارتباط
جگرن اتاک است، به او راپور بده. کوشش که با تیم شمشیر ارتباط برقرار کنی. اطاعت میشه قماندان صاحب. اگه ارتباط گرفتی بگو ثابت بمانن و منتظر ما باشن، اما کم زمان گیر است. تورن صاحب کان ایرم میفهمه، فهمیدی؟ گرفته شد. افغانستان قطر مکانی که عاشق خرید می شوید. هم اجناس در زیر یک سقف. تو چی میکنی؟ افراد مدیر نجات میدی. استاد شبه الیاس دفلم بگیر. الیاس